ببینید از 2 نقطه با دریل سوراخ کردیم، 2 تا نقطه کوچیک زدیم و میلگرد شماره 8 مونه. حالا شما میلگرد 10 هم داشتید چه بهتر، نداشتید مثل ما میلگرد شماره 8 رو به صورت قلاب، یعنی الان زیر سقف رو بهتون نشون میدم، به صورت قلاب یه یو شکل به صورت یک پارچه میارید بالا و بهش مهار میکنید و با سیم موتور هم میبندیش. از این طرف برای اینکه خیالتون هم راحت بشه برای پایه‌های پشت هم همین کارو میکنید، سقف سوراخ میکنید و قلاب رو رد میکنید و اون رو هم مهار میکنید. حالا محض اطمینان 200 کیلو هم گونی میذارید و یه سیمان هم میریزید رو پایه‌ها که فیکس بشه و خیالتون راحت بشه. چیزی که خیلی مهمه اینه که این تراز باشه و لق نزنه. یه گونی هم بذارید که وقتی که استفاده نمی‌کنید مثل جاهایی که مثل اینجا بارندگی زیاده روی موتور بکشید و خراب نشه. زیر سقف ما رو ببینید 2 تا سوراخ ریز زدیم برای انتها به صورت قلاب و یه تیکه رد کردیم. اینم برای پایه‌هاشه که 2 تا سوراخ زدیم و دوباره میلگرد رو به صورت یه تیکه رد کردیم دیگه.